80% مردم دچار سردرد از نوع تنشن یا تنشی هستن. تو این ویدیو میخوایم راجع به این سردرد صحبت کنیم، راههای درمانش رو بررسی کنیم، ببینیم چه داروهایی باید بخوریم و چه داروهایی رو نباید بخوریم و چطور میتونیم از به وجود اومدن این سردرد پیشگیری کنیم. پس توی ادامه ویدیو با من همراه باشید. سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم. همونطور که گفتیم میخوایم راجع به شایع‌ترین نوع سردرد صحبت کنیم. 80% مردم دنیا دچار این نوع سردرد هستن. این نشون میده که شیوع این سردرد خیلی بالاست و احتمالاً ما درگیرش هستیم، به خاطر اینکه 8 نفر از هر 10 نفر دچار این سردرد هستن. یکی از اولین چیزهایی که خیلی مهمه اینه که ما بتونیم سردرد تنشن یا تنشی رو تشخیص بدیم، چون اگه سردرد ما از این نوع نباشه و مثلا سردرد میگرنی باشه، درمان‌ها کاملا فرق میکنه. اگه سردرد شما از این 4 ویژگی که میگم 2 تاش رو هم داشته باشه، سردرد شما از نوع تنشن یا تنشیه. ویژگی اول ناحیه‌ای که درد میکنه. اگه سردرد یک طرفه باشه دیگه سردرد تنشن نیست. سردرد تنشن یا تنشی 2 طرفه است و میتونه در ناحیه جلو و پشت و گردن هم باشه. ویژگی دوم مربوط به حالت درده. حالت درد در سردرد تنشی یک حالت کشیدگی یا فشرده شدنه، یعنی انگار یک باندی دور سر وجود داره و یک نفر داره اون رو محکم میکشه. پس خاصیت ضربه‌ای نداره و خاصیتش کششیه. سومین ویژگی شدت درده که معمولا توی سردرد تنشن درد خفیف تا متوسطه و خیلی شدید نیست. و چهارمی هم اینه که درد با فعالیت فیزیکی تغییر نمیکنه، یعنی مثلا با بالا رفتن از پله درد شدید نمیشه. این 4 ویژگی مهم سردرد تنشنه. از لحاظ مدت زمانی یک سردرد تنشن میتونه از 30 دقیقه تا 7 روز هم ادامه پیدا کنه، اما به طور متوسط بین 4 تا 6 ساعت یک سردرد تنشن طول میکشه. و نکته آخر این که در سردردهای تنشن ما حالت تهوع و استفراغ رو نداریم و این حالتها بیشتر مربوط به سردردهای میگرنیه. اما یه نکته رو توجه داشته باشید که این ویژگی‌ها که گفتم برای سردردهاییه که جزو سردردهای خطرناک طبقه بندی نشده باشن و سردردهای عادی باشن. برای اینکه بدونید چه سردردهایی جزو سردردهای خطرناک هست، یه ویدیو قبلا گذاشتم، میتونید به اون سر بزنید. حالا که نحوه تشخیص سردرد تنشن رو یاد گرفتیم، بهتر عواملی که باعث شروع این سردردها میشه رو هم یاد بگیریم، چون یک بخشی از پیشگیری دونستن عواملی که میتونه باعث به وجود اومدنشون بشه. هر گونه تغییر در ریتم خواب میتونه باعث ایجاد سردرد تنشن بشه، چه زیاد خوابیدن چه کمتر خوابیدن نسبت به حالت معمول. فعالیت فیزیکی، هر فعالیت فیزیکی که بیشتر از حالت معمولی یا حتی کمتر از حالت معمول ما باشه میتونه باعث ایجاد سردرد تنشن بشه. حالت بد در حین کار کردن، در حین ورزش کردن یا در حین بازی کردن پشت سیستم، این حالت بد فیزیکمون میتونه باعث ایجاد گرفتگی‌های عضلانی و بعد از اون دردهای تنشن بشه. تغییراتی در مقدار غذایی که میخوریم، اگر غذا در روزی به ما کم برسه یا حتی بیشتر از حد معمول غذا بخوریم، میتونه باعث ایجاد سردرد تنشن بشه. و استفاده از کافئین، یعنی اگر کسی که کافئین در طول روز همیشه مصرف میکنه، حالا یهو کافئین مصرف نکنه یا مقدار زیادی در طول یک روز کافئین مصرف کنیم، این هم میتونه باعث سردرد تنشن بشه. به علاوه اینا هر گونه استرس میتونه شروع کننده یک سردرد باشه. حالا استرس که میگیم منظورمون فقط استرس شب امتحان نیست. استرس از نظر ما هم استرس ها و فشارهای روانیه، هم استرس ها و فشارهای فیزیکی. یعنی اگر شما یک آسیب فیزیکی دیده باشید یا یک عمل جراحی کرده باشید، اون هم یک استرس فیزیکی محسوب میشه. به علاوه اون نرسیدن مایعات و آب کافی به بدن یکی دیگه از عوامل شروع کننده سردرده و تغییرات هورمونی مثل اون چیزهایی که خانم ها در طول یک چرخه جنسیشون تجربه میکنن هم میتونه از عوامل ایجاد این سردرد باشه. سردردهای تنشی بر اساس تعداد دفعاتی که در یک ماه بروز پیدا میکنن به 3 گروه تقسیم بندی میشن. این تقسیم بندی از این لحاظ مهمه که هم از لحاظ متدهای درمانشون هم از لحاظ متدهای پیشگیری فرق‌های وجود داره. حتی علت بروز سردرد هم در بعضی از این دسته‌ها متفاوته که بیشتر توضیح میدم. دسته اول کسانی هستن که کمتر از 1 بار در ماه دچار این سردرد میشن، یعنی در 1 سال کمتر از 12 بار، که به این دسته میگن دسته infrequent یا غیر شایع. دسته دوم کسانی هستن که بین
2 تا 14 بار در طول یک ماه دچار این سردرد میشن که به این دسته میگن frequent یا شایع. و دسته سوم کسایی هستن که بیش از 15 بار در طول یک ماه دچار سردردهای تنشن میشن که به این حالت میگن حالت کرونیک یا مزمن. حالت کرونیک یا مزمن فرقش نسبت به اون دوتا اینه که کسایی که دچار این مدل سردرد هستن عوامل متفاوتی روی بروز سردردشون نقش داره. مثلا این افراد ممکنه که بیشتر دچار افسردگی یا اضطراب باشن، یا اینکه دچار افزایش حساسیت سیستم عصبی مرکزی نسبت به درد شده باشن. به خاطر همین این افراد باید پیشگیری‌های متفاوتی رو انجام بدن و ممکنه که داروهای ساده بهشون خیلی کمک نکنه. حالا میخوایم بریم سراغ معرفی داروها و بهترین دوزهاشون که بتونیم با توجه به نیاز خودمون و بدن خودمون بهترین دارو رو استفاده کنیم. یکی از داروهایی که میتونه خیلی کمک کننده باشه داروی استامینوفن یا همون پاراستامول توی جاهای دیگه از دنیا با دوز 1000 میلی گرم، یعنی 2 تا قرص 500 میلی گرمی استامینوفن باید مصرف بشه. خوبی این دارو نسبت به داروهایی که در ادامه میخوام معرفی کنم اینه که عوارض کمتری داره، مخصوصا برای کسایی که مشکلات کلیوی دارن، فشار خون دارن، مشکلات معده دارن. این افراد که با مسکن‌های دیگه مشکل دارن میتونن از استامینوفن استفاده کنن. بعدیش اینه که تأثیرات کمتری و قدرت کمتری هم نسبت به داروهایی که در ادامه معرفی میکنم داره. دومین دارویی که میخوام معرفی کنم داروی ایبوپروفنه که از دوز 200، 400 و 800ش میشه استفاده کرد. با توجه به بدن خودتون میتونید هر دوزی که به بدنتون سازگاره رو استفاده کنید، اما بیشترین دوزی که توصیه شده دوز 400 میلی گرمش هست. خوبی ایبوپروفن اینه که هم قدرت خیلی خوبی داره، هم از لحاظ عوارض در سطح قابل قبولیه. داروی دیکلوفناک با دوز 12.5 و 25 هم خوبه و داروی ناپروکسن با دوز 500 هم داروییه که میتونه کمک کننده باشه، مخصوصا برای کسایی که مشکلات قلبی دارن. بین دسته داروهای مسکن ضد التهابی غیر استروئیدی ناپروکسن بهتره. یک دسته داروی دیگه هم هستن که داروهای ترکیبی هستن، مثل نووافن که ترکیبی از استامینوفن، ایبوپروفن و کافئینه برای اثرگذاری بیشتر. این داروهای ترکیبی هم داروهای خوب و قوی هستن و میتونن کمک کننده باشن. راههای پیشگیری از سردرد تنشن به 2 دسته تقسیم میشن. یک دسته ای که ما بیایم جلوگیری بکنیم از عواملی که باعث ایجاد سردرد تنشن میشن، مثل همونهایی که اول ویدیو راجبشون صحبت کردیم. و راه دوم استفاده از داروهاست که این داروهایی هستن که باید با نسخه و تشخیص پزشک شروع بشن و در کسایی کاربرد دارن که دچار کرونیک تنشن هدیک هستن، یعنی بیش از 15 بار در ماه دچار این سردرد میشن و در ریسک مدیکیشن اووریوز هم هستن. بهترین دارویی که در حال حاضر برای پیشگیری از ایجاد سردردهای تنشن استفاده میشه داروی آمیتریپتیلینه که یک داروی ضد افسردگی 3 حلقه‌ایه و میتونه به افرادی که خیلی زیاد دچار سردرد میشن کمک بکنه. تشخیص این که آیا دارو باید برای پیشگیری شروع بشه یا نه بر این اساسه که سردردهای فرد چقدر رخ میده، شدتشون چقدر از زندگی نرمال فرد رو باز نگه میداره و عوامل دیگه‌ای که در حسب زندگی خود فرد میتونه تعیین بشه و اگر دنبالش هستید باید حتما با یک پزشک راجبش مشورت کنید. آیا راهی وجود داره که سردردهای تنشن رو بدون دارو و قرصی درمان کنیم؟ بله، اما قبل از اینکه بریم سراغ اونها، اگه تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده لایک رو بزنید که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. اگر تا اینجا سابسکرایب نکردید برای حمایت رایگان از من میتونید سابسکرایب کنید و اگر دوست دارید حمایت مالی از من انجام بدید میتونید از دکمه سوپر تانکس استفاده کنید که خیلی ازتون ممنون میشم. اما مهمترین چیزی که ازتون میخوام اینه که نظرات و مخصوصا تجربیاتتون رو با من و بقیه به اشتراک بذارید تا یک کامیونیتی زیر همین ویدیو بتونیم تشکیل بدیم. مرسی. در بحث استفاده از راههای بدون دارو برای پیشگیری و درمان سردردهای تنشن یک سری راههایی وجود دارن، اما متاسفانه روی این راهها خیلی خوب تحقیقات انجام نشده. چند تا از مهمترین راههایی که الان وجود داره یکیشون استفاده از EMG بیوفیدبک هستش. EMG بیوفیدبک هدفش اینه که عضلاتی که دچار تنشن و گرفتگی و سفتی هستن و میتونن با یک استرس کوچیک ایجاد سردرد بکنن رو شناسایی کنیم و اونها رو ریلکس بکنیم. یکی دیگه از راههایی که وجود داره کاگنیتیو بیهیویرال تراپیه
یعنی درمانهای رفتاری و شناختی که به درد کسایی میخوره که در مواجهه با استرس یا اضطراب و افسردگی دچار سردردهای تنشن میشن. و یکی دیگه از راههایی که باز هست ریلکسیشن ترینینگ ها هستن که با ایجاد آرامش و تمرین برای ایجاد آرامش در بدن میتونن از به وجود اومدن یک سردرد تنشی جلوگیری کنن. به علاوه این روش ها فیزیوتراپی و استفاده از طب سوزنی هم دیده شده که در بعضی مواقع مفید بوده. اما همونطور که گفتم همه این روش هایی که گفتم خیلی روشون تحقیقاتی انجام نشده که بشه 100% گفت میتونه به شما کمک کنه یا نه. به خاطر همین یک حالتی داره که هر کس خیلی در عذابه یا کنجکاوه که این روش ها رو امتحان کنه، میتونه این روش ها رو امتحان کنه و ببینه که نتیجه میگیره یا نه. اما در بین این همه این روش هایی که گفتیم مقالات بیشتر روی EMG بیوفیدبک کار کردن و نظرات تایید شده راجع به این روش بیشتر هست. در نتیجه اگه میخواید از بین اینها یکی رو انتخاب کنید من EMG بیوفیدبک رو بهتون توصیه میکنم. اما دقت کنید که این خیلی بستگی به علت ایجاد سردرد شما هم داره. مثلا اگه سردردتون به خاطر اضطراب یا فشارهای روانی باشه، خب استفاده از روش‌های behavioral and cognitive therapy میتونه بیشتر به شما کمک بکنه. امیدوارم که تو این ویدیو بهتون کمک کرده باشم. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. بر دوستاتون هم بفرستید و خدا نگهدار.